مردم چین نام یانگ شینهای رو به عنوان بدنام‌ترین قاتل سریالی تاریخشون هیچ وقت از یاد نمیبرن. سلام، من نسرین هستم و براتون پرونده‌های جنایی ایرانی و غیر ایرانی تعریف میکنم. یوتیوب رو تازه شروع کردم، اما صفحه اینستاگرام من چندین ساله که توی این حوزه فعاله و در صورتی که تمایل دارید میتونید اونجا تشریف بیارید و پرونده‌های بیشتری رو ببینید و بخونید. اگر از علاقه‌مندان به پرونده‌های جنایی، جنبه‌های روانشناسی، خط داستانیشون هستید، پیشنهاد میکنم چنل من رو همین الان سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم فعال کنید تا به محض اینکه ویدیوی جدید میذارم بهتون خبر بده. وقت رو تلف نمی‌کنم، بریم سراغ پرونده امروز. یانگ شینهای 29 جولای سال 1968 به دنیا اومد. اون فرزند چهارم و آخرین فرزند خانواده بود. اطلاعاتی که ما از کودکی این آدم داریم اینه که خانوادهشون به شدت فقیر بودن. پدر خانواده علاوه بر اینکه خیلی بدرفتار، الکلی و خشن بود، کار هم نمی‌کرد و تمام بار اقتصادی خانواده روی دوش مادرشون بود. یانگ شینهای طبق گفته‌های خانواده‌اش یک بچه به شدت درونگرا و منزوی بوده. پدرش میگه خیلی بچه باهوشی بود، اما از این هوشش توی درس و مدرسه هیچ استفاده‌ای نمی‌کرد. همبازی نداشت و اغلب اوقات تنها بود. کم کم توی سالهای اول دبستان ما رگه‌هایی از رفتارهای خشونت آمیز توی این بچه می‌بینیم. علاقه داشته حیوانات رو آزار بده، گربه‌ها، سگ‌ها، پرنده‌ها، اما متاسفانه این کارهای غیر طبیعیش و اینکه ذره‌ای احساس همدلی نداشته و بعدش هم پشیمون نبوده برای خانواده‌اش جلب توجه نمی‌کنه. و ما خوب میدونیم که آزار و اذیت حیوانات و عدم همدلی و پشیمونی بعدش یکی از ویژگی‌های رایج و مشترک بین قاتلین سریالیه. سال 1985 وقتی که 17 سالش میشه خانواده‌اش رو ترک میکنه، بهشون میگه که نگران من نباشید، من میخوام برم برای خودم زندگی کنم و دیگه نمیخوام که توی این فقری که شما برای خودتون درست کردید دست و پا بزنم. راه میفته از روستاشون میره بیرون و توی همون استان هنان دوره میفته روستاهای مختلف، شهرهای مختلف تا کار پیدا کنه. خودش تصمیمش این بوده که یک کارگر روزمزد بشه و کم کم پولاشو جمع کنه و بعد حالا یک کار و کاسبی بر خودش را بندازه یا درسش رو بخونه. اما زندگی بر وقف مراد این بچه پیش نمیره. به خاطر اینکه این با هر کارفرمایی که کارش رو شروع میکرده به مشکل میخورده. پولش رو نمیدادن، بدرفتاری میکردن، خیلی از کارفرماها بهش توهین میکردن، ازش بیگاری میکشیدن و آخرین بار یعنی 3 سال بعد از اینکه از خونه اومده بود بیرون، سال 1988 وقتی که توی یک رستوران کارگر بوده و ظرف‌ها رو میشسته با کارفرماش درگیر میشه، طرف میگه من پولتو نمیدم و یانگ شینهای هم چند تا ظرف، قابلمه، بشقاب و اینجور چیزها رو از اون رستوران میدزده به عنوان مزد خودش، دستمزد خودش. اما کارفرما گزارشش رو میده و دستگیر میشه. یک بار سال 1988 و یک بار سال 1991 ما میدونیم که یانگ شینهای به جرم دزدی افتاده زندان. اون زمان زندان‌های چین به حالت اردوگاه کار اجباری داشت، یعنی همه رو صرفاً توی یک سلول نگه نمی‌داشتن، می‌فرستادنشون برای کار کردن و شرایط خب واقعا سخت و وحشتناک بود. 6-7 ماه زندان میمونه و بعد از زندان آزاد میشه و دوباره برمیگرده به جامعه. سال 1996 زمانی که هم دوست دختر داشته هم کارگر یک زمین کشاورزی بوده توی یکی از همین روستاهای استان هنان، یه روز توی کوچه راه میرفته، یک دختر خانمی رو تنها میبینه و دوباره طمع و ولع دزدی برش میداره. به این خانم حمله میکنه، وسایلاشو میدزده و معلوم نیست چه فعل و انفعالاتی توی مغزش رخ داده که تصمیم میگیره همونجا وسط کوچه به اون خانم. بعد از این کارش مردم متوجه میشن، بهش حمله میکنن، میدنش تحویل پلیس و این بار یانگ شینهای به 5 سال زندان محکوم میشه. 2 سالش رو میفرستنش اردوگاه کار اجباری، 2 سالش رو هم میفرستنش زندان و 1 سال زودتر از موعد یعنی سال 2000 از زندان آزاد میشه. وقتی که میاد بیرون میبینه که خب دوست دخترش ترکش کرده، نه کاری دیگه داره، نه خانواده‌ای داره، نه ذره پول داره و شما تصور کنید یک
هیولای کوچک وارد زندان شده بود و یک هیولای بزرگ از زندان اومده بود بیرون. 20 سپتامبر سال 2000 یک خانم جوان تصمیم میگیره بره روستا دیدن پدر مادر مسنش. هرچی که در میزنه در رو باز نمیکنن. نگران میشه، پنجره رو میشکنه، وارد خونه میشه و با اجساد سوراخ پدر و مادرش روبرو میشه. مشخص بوده که از خونه دزدی شده، اما قاتل علاوه بر اینکه کلی چاقو به بدنشون زده بوده، 2 سوراخ که انگار با صبر و حوصله نشسته اصلا انجامش داده روی پیشونی این خانم و آقا انداخته بوده. پلیس میگه که این سوراخ با یک میله فولادی و ایجاد شده. توی روستا این اتفاق افتاده دیگه. خب پلیس هم اولین سوالی که میپرسه از اهالی همون روستاست. این خانم و آقا میگه دشمنی داشتن نداشتن و انگشت اتهام همه میره سمت یک مرد قصاب جوون به نام یونگ دیلی. همه میگن که این خانم و آقا از یونگ دیلی گوشت میخریدن و پولشو پرداخت نمیکردن. یونگ دیلی هم مدت‌های زیادی بوده که بدهیشو میخواسته، پس الان هم عصبانی شده رفته و اینا رو به قتل رسونده. توجه کنید که هیچ مدرکی نداشتن، فقط صرفاً چون حس کرده بودن یونگ دیلی ممکنه با اینا دشمن باشه متهمش میکنن. هیچ سرنخ خاصی هم توی خونه این خانم و آقا پیدا نمیشه. بنابراین پلیس هم یونگ دیلی رو دستگیر میکنه و میبره زندان. 1 سال یونگ دیلی رو تحت بازجویی‌های سنگین قرار میدن تا اعتراف کنه اینها رو به قتل رسونده. اما یونگ میگه به پیر به پیغمبر من این کارو نکردم. و بعد از 1 سال وقتی که پلیس میبینه که هیچ جوره نمیتونه یونگ رو متهم کنه، ناچارن آزادش میکنه. و البته که یونگ دیلی بیگناه بود، چون این اولین قتل از سری قتل‌های سریالی یانگ شینهای بود. بعد از این جنایتش یانگ شینهای یک دوچرخه میدزده و 400 مایل رو رکاب میزنه و بعد از 10 روز میرسه به یک روستای دیگه به نام آنو. توی این روستا هم یک مادر بزرگ و 2 نوش رو به قتل میرسونه. متاسفانه قبل از اینکه نوش رو به قتل برسونه باهاش رابطه برقرار کرده بود. یانگ شینها یک آدم خیلی ظریف و لاغر بود و امکان نداشت در حالت عادی بتونه حریف حتی یک خانم مسن یا یک آقای مسن بشه. بنابراین همیشه قربانی‌هاشو چند شب تحت نظر قرار میداد و موقعی که میدونست توی خواب عمیق هستن بهشون حمله میکرد. اول هم بزرگترین و قوی‌ترین فرد اون خونه رو به قتل میرسون و بعد میرفت سراغ بچه‌ها. مردم این روستا هم، روستای آنو هم مدت‌ها با پلیس همکاری کردن، گشتن دشمن پیدا کنن این حرفا. این بار هم مثل جریان یونگ دیلی انگشت اتهامات بردن سمت یک بیگناه و توی این پرونده یک بیگناه به جرم قتل این مادر بزرگ و 2 نوش اعدام میشه. بعد از دومین جنایتش و به قتل رسوندن 5 انسان بیگناه به مدت 10 ماه هیچ جنایتی نمیکنه. اما بعدش میره سراغ یک خانواده 3 نفره، یک پدر 42 ساله رو اول به قتل میرسونه، بعد دختر 12 ساله و بعد هم پسر 9 ساله خانواده رو. قتل‌های زنجیره یانگ شینهای ادامه داشت، اما توی هر شهر و روستا فقط 1 بار قتل انجام میداد. خودش میدونست که اگر این جنایت ها توی یک شهر 1 بار تکرار بشه، پلیس هیچ وقت ذهنش نمیره سمت اینکه یک قاتل سریالی این وسطه. یا ربطش میده به خصومت شخصی یا دزدی یا حالا هر جنایت دیگه‌ای و پیگیری یک قاتل سریالی رو نمی‌کنن. و به علاوه یانگ همونطور که بهتون گفتم خب آدم باهوشی بود. هر بار که میخواست حمله کنه به یک خانواده‌ای و اونها رو به قتل برسونه، لباس‌های جدید میپوشید و کفش‌های نو که 2 سایز از پای خودش بزرگتر بودن. بعد علاوه بر این که کفش‌ها 2 سایز از پای خودش بزرگتر بودن، دوباره روی کفش‌ها هم جوراب میپوشید تا حتی اثر همون کفش‌ها هم جایی باقی نمونه. توی یک سری از جنایت‌هاش دستکش دستش بود و توی یک سری نه. اغلب هدفهاش، قربانیهاش خانواده‌های فقیر، نیازمند و کشاورزها بودن. چون اعتقاد داشت وقتی یک خانواده فقیر به قتل برسه، حتی برای پلیس هم آنچنان اهمیتی نداره که کار کی بوده و زیاد پیگیری نمی‌کنه. میرسیم به اکتبر 2002. این بار توی روستای جدید به خانواده‌ای که حمله میکنه، اول پدر خانواده رو به قتل میرسونه، بعد دختر کوچولوی 6 ساله‌شون رو به قتل میرسونه و بعد هم حمله میکنه به مادر باردار خانواده. به مادر چاقو میزنه، باهاش رابطه برقرار میکنه و از خونه خارج میشه.
این خانم با وجود جراحات بسیار زیادی که داشته اما خدا رو شکر زنده میمونه و میتونه پلیس رو خبر کنه. وقتی پلیس میاد هر چیزی رو که از این چهره این قاتل به خاطر داشته به پلیس میگه و یک نقاشی حالا حدودی از چهره یانگ شین های ترسیم میشه. اما نمیدونن اسمش چیه، نمیدونن اهل کجاست، نمیدونن چرا این کارا رو میکنه و نه حتی هنوز میدونن که این آدم قاتل سریالیه. بنابراین هی تحقیق میکردن ببینن که خب این خانواده چه دشمنایی داشتن، چرا یک نفر باید بیاد باشون همچین کاری کنه. افسر پلیسی که روی پرونده این خانواده کار میکرد برای یک مأموریت اداری میره به یکی از استانهای اطراف استان خودشون و اونجا توی اداره پلیسی که نشسته بوده میاد میگه که آره توی مرکز ما همچین پرونده‌ای دستمونه، داریم روش تحقیق میکنیم. یه دفعه یکی دیگه از پلیسای اون مرکز میگه که گفتی چجوری کشته؟ میگه که آره مثلا روی پیشونی پدر خانواده و دختر خانواده اینجوری سوراخ کرده، به مادر خانواده هم چاقو زده. این افسر میگه که خب ما مشابه همین پرونده رو توی روستای خودمونم داشتیم، توی شهر خودمونم داشتیم و اینجوری جرقه میخوره به ذهن این پلیس ها. میگن که نکنه با یه قاتل سریالی طرفیم. یک گروه ویژه تشکیل میدن و تحقیقات در سراسر چین شروع میشه. متوجه میشن که بله این یک قاتل سریالیه، توی روستاها دوره افتاده و هر بار یک خانواده رو توی یک روستا به قتل میرسونه. مجبور میشن اینو رسانه‌ایش کنن و یک پروفایل بعد از اینکه تمام این پرونده ها رو یک جا میکنن یک پروفایل از این قاتل ترسیم میکنن. میگن قاتل بین 25 تا 40 سال سن داره، سابقه جنایی داره و بعد از اون خط زمانی که از قتلهاش ترسیم میکنن میفهمن که اولین جنایتش رو سال 2000 انجام داده. بنابراین میگن این مجرم سابقه دار ما سال 2000 از زندان آزاد شده و جنایت‌هاش رو شروع کرده. به علاوه تشخیص میدن که فردی درونگرا، منزوی و جامعه گریزه. میگن خب بیا ببینیم که سال 2000 چه مجرم‌هایی از زندان اومدن بیرون. یک لیست تهیه میکنن و این لیست شامل 30,000 مجرم سابقه داری میشه که اون سال از زندان آزاد شدن و خب عملا بررسی 30,000 مجرم کار راحتی نیست و نشدنیه. توی چند تا از پرونده ها اثر انگشت داشتن از یانگ شین های، اما شما نمیتونید 4 تا اثر انگشت رو بری با 30,000 آدم تطبیق بدی. اون زمان بانک اطلاعاتی این شکلی نبوده که حالا وارد سیستم شده باشه و فوری بتونن تطبیقش بدن. شما باید 2 تا مظنون می‌داشتی، حالا میرفتی این مظنون ها رو با اون اثر انگشتایی که داری تطبیق بدی. بنابراین فعلا به جز یک پروفایل حدودی که ترسیم کرده بودن و علم این که هر روستا یک بار دچار این فاجعه میشه هیچ سرنخ دیگه ای نداشتن. حتی نمیدونستن این آدم از کدوم در وارد خونه شده، به کدوم سمت رفته، چون حتی رد کفشش مشخص نبوده. وقتی که این خبر توی چین میپیچه خب مردم خیلی ترسیده بودن، مخصوصا خانواده های فقیرتر و روستانشین. مردم شبا نوبتی کشیک میدادن، دور خونه هاشون حصار کشیده بودن، بچه هاشون رو با ترس و لرز بیرون میفرستادن و خلاصه جو خیلی وحشتناکی بود. موقعی که داشتم این قسمت پرونده رو میخوندم دقیقاً برای من تداعی روزهایی شد توی ایران که ما همه وحشت از خفاش شب داشتیم. الان توی این بره زمان چین هم یانگ شین های خفاش شب اون زمانشون بود. یانگ شین های میره سمت روستای شاندون. اونجا یک زوج جوون رو که اونها هم در انتظار اولین فرزندشون بودن اول با طناب خفه میکنه، چاقو میزنه و بعد پیشونیاشون رو سوراخ میکنه. اما این بار به خاطر اینکه پلیس دیگه میدونه یک قاتل سریالی ماهیت جنایتاش چجوریه، به محض اینکه صحنه جرم رو بررسی میکنن تمام خروجی‌های شهر رو میبندن و تحقیقات به صورت گسترده شروع میشه. یعنی میگن هیچ کس حق نداره پاشو از این روستا بذاره بیرون، پاشو از این شهر بذاره بیرون و نهایتا پاشو از این استان بذاره بیرون. شروع میکنن به گشتن خونه ها، چهره به چهره آدم ها رو بررسی میکردن. بنابراین یانگ شین های این بار نمیتونه از شهر بره بیرون و مجبور میشه توی همون منطقه‌ای که هست خودش رو مخفی نگه داره. پلیس توی اخبار و رسانه ها اعلام کرده بود که هر کسی که بتونه کوچکترین سرنخی از این قاتل سریالی به ما بده مبلغ 100,000 ین جایزه داره.
و اینجوری 3 نوامبر سال 2003 یک آقایی که صاحب یک حمام عمومی بوده با پلیس تماس میگیره و میگه که حدوداً 1 ماهه که یک آقای مشکوکی هی میاد اینجا حموم میره، انگار بی خانمانه. من دقت کردم هم چهرهش شبیه اون آدمیه که شما ترسیم کردید، هم رفتارش خیلی شبیه اون پروفایلیه که شما گفتید. پلیس به این آقا میگه که تو هیچی بهش نگو، ما میخوایم این آدم رو تحت نظر بگیریم. و اینجوری پلیس این مرد مشکوک رو تحت نظر میگیره، میبینه که این آقا آره تمام ویژگی هایی که اینا از قاتل ترسیم کردن رو داره. به علاوه اطراف یک دبستان دخترانه داره خیلی پرسه میزنه. میگم وقت رو تلف نکنیم آقا، دستگیرش میکنیم، اثر انگشتش رو تطبیق میدیم، بالاخره یا هست یا نیست دیگه، اگه نبودم که آزادش میکنیم. خیلی ریلکس این آقا اجازه میده اثر انگشتش رو بگیرن و بعد از اینکه تطبیقش میدن با اون چند تا اثر انگشتی که توی چند تا صحنه قتل پیدا کرده بودن، تطبیق کامل در میاد و این مرد به جرم قتل‌های سریالی چین دستگیر میشه. بهش میگن که اعتراف کن، ما اثر انگشت تو رو داریم، ویژگیات همه میخونه، سوابق تو بررسی کردیم، تو دقیقاً مجرم سابقه داری، سال 2000 از زندان آزاد شدی. اما این آقا زیر بار نمیره. فکر میکنید درست دستگیرش کرده بودن؟ بعد بهتون میگم بله. یانگ شینهای الان توی اداره پلیس بود و زیر بار نمیرفت. پلیس میگه ما اثر انگشت تو رو داریم مرد حسابی، و با کمال پررویی میگه هم شما میدونید هم من میدونم که آزمایش اثر انگشت و دی ان ای 99% میشه بهش اتکا کرد و همیشه 1% خطا وجود داره. من جز اون 1%م. اینقدر این آدم پررو بوده. مجبور میشن اون خانم بارداری که جنینش رو توی اون حمله از دست داده بود رو در رو کنن و این خانم میگه بله خودشه. و دیگه اون لحظه یانگ شینهای تسلیم میشه و میگه که اوکی آقا قبوله، خودمم، بیایید حالا براتون تعریف کنم چجوری آدما رو کشتم. و تمام این چیزهایی که من از اول ویدیو براتون گفتم رو خود یانگ شینهای تعریف میکنه. جالبه اون موقعی که داشتن میگفتن که بابا ما اثر انگشتو داریم و این پررو میگفته اون 1% خطاه، راست تو چشای پلیس نگاه کرده و گفته که نمیتونین تمام پرونده‌های حل نشده و بی ارزگی‌های خودتون رو گردن من بندازید. اول فوریه سال 2004 ساعت 8:30 صبح دادگاه یانگ شینهای برگزار میشه. قاضی بهش میگه که تو متهم به 61 قتل در طول 3 سال هستی. و یانگ میخنده و با یک صدای جرس و یه جوری که انگار یک سوپر استاره بلند توی دادگاه میگه که 61 پس 6 تاشون رو پیدا نکردین هنوز؟ نه، من شمردم، من 67 نفر رو به قتل رسوندم. نه ادعای جنون میکنه، نه ابراز پشیمونی میکنه، نه معذرت میخواد، اصلا هیچی. فقط میگه که خیلی ناراحتم که دیگه نمیتونم کسی رو بکشم، برای من مردم مهم نیستن، جامعه مهم نیست، نظر هیچ کس مهم نیست، من حتی خودمم برای خودم مهم نیستم. و اینجوری در کمتر از چند ساعت حکم اعدام یانگ شینهای صادر میشه. 14 روز بعد، 14 روز توی انفرادی داشتنش، بعد از 14 روز هم حکمش اجرا میشه. اعدامش هم به روش تیرباران بوده. به نظر من تیرباران، اونم بعد از 14 روز، یه ذره مرگ راحتیه. اما خب به هر حال بعد از 14 روز تیربارون میشه. این پرونده یانگ شینها، یعنی مردی که تونسته توی 3 سال 67 نفر رو به قتل برسونه، تبدیل به یک ننگ تاریخی میشه برای چین. همه میگن که چجوری شده که این آدم 67 نفر رو کشته به یک شکل با یه حالت مشخص و شما اینقدر دیر متوجه شدید که قاتل سریالی بوده. به خاطر همین هم بعد از این جریان دستگیری یانگ شینهای کلا روند دستگیری، بررسی پرونده ها و کاراگاه ها، دانششون، تمام اینها توی چین یک تکون اساسی میخوره و بعد از اون میتونن به ذره بهتر و سریعتر اقدام کنن برای دستگیری. یانگ شینهای جزو اولین و بدنامترین قاتلین سریالی چین هست و به نظر من میتونه جزو بدنامترین قاتلای سریالی دنیا حتی باشه. اینم از پرونده امروز.
اگر دوست داشتید لایک کنید، اگر دوست داشتید کامنت بذارید، اگر دوست داشتید حمایت کنید و میخوام ازتون بپرسم دلتون میخواد چه پرونده‌ای رو من براتون کاور کنم. اگر پرونده‌ای هست که تا حالا چنل دیگه‌ای براتون کاور نکرده برای من توی کامنت ها بنویسید، یا نه حتی اگر کانال دیگه‌ای کاورش کرده اما دوست دارید حالا با یک نگاه دیگه، با نگاه من، با صحبت و توضیحات من هم بشنویدش، باز هم برای من توی کامنت ها بنویسید. من همه کامنت هاتون رو میخونم. مواظب خودتون و خانواده هاتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.